روز دوشنبه تماسی با 911 گرفته میشه. یه دختر جوون پشت تلفن حسابی ترسیده بود. نفس میزد و از استرس نمیتونست درست صحبت کنه. به اپراتور میگه نمیدونم مادرم داره نفس میکشه یا نه. توی حموم زیر دوش افتاده. خدای من، همه جا پر از خونه. ما در تاریخ 17 سپتامبر 2012 هستیم. قرار بود یک دوشنبه معمولی دیگه توی نیویورک باشه. جنا نیولندر 23 ساله از خونه با 911 تماس میگیره. به اپراتور میگه مادر 61 سالش لزلی به کمک‌های فوری نیاز داره. میگه موقع حموم افتاده زمین و طبق تماس و صحبتاش توی 911 میگه همه جا پر از خون بود. Mobile 911, Gary, where's your emergency? Okay, 6916 Shalimar Way. My mother's, I don't know if she's breathing, but she's laying on the ground in the shower. Take a deep breath. We're going to get somebody started. Okay? My dad's over there. He's over there. He's in the bathroom. I'm not in the bathroom. Okay, so your dad is with you? Can you go to her now and stand the phone with? Oh my God, he was blood everywhere. We're going to get somebody started. Ma'am. Oh my God, there's another. My mommy! Hello? نیروهای پلیس و آمبولانس به سرعت میرسن به خونه‌شون، اما وقتی میان میبینن که لزلی داخل حموم نیست. لزلی توی اتاق خواب مشترکش با همسرش بود. روی زمین دراز کشیده بود و همه اتاق پر از خون بود. وقتی از همسرش میپرسن که چه اتفاقی افتاده، شوهرش رابرت که دکتر هم بود به نیروهای پلیس میگه من آوردمش توی اتاق خواب تا بهش CPR بدم. امدادگرها لزلی رو بررسی میکنن اما کار زیادی از دستشون بر نمی اومد. متوجه میشن که لزلی از ناحیه سر دچار جراحت شدید شده و همین زخم باعث مرگش شده. مرگ اونو همون لحظه توی اتاق خوابش اعلام میکنن. پلیس مقداری با رابرت صحبت میکنه چون باید توی چنین مواقعی گزارش تهیه کنن. از رابرت میپرسه که داستان از چه قراره. رابرت بهشون گزارش میده من وقتی اومدم خونه لزلی رو کف حموم پیدا کردم و دیدم که خونریزی شدید داره. توی حموم نمیتونستم بهش CPR بدم و بردمش توی اتاق خواب. شروع کردم به CPR دادن اما متاسفانه کار از کار گذشته بود. پلیس توی قسمت‌های مختلف اتاق خوابشون خون پیدا میکنه. مثلا یک مقدار خون روی دیوار میبینه، یک مقدار خون روی پرده میبینه، یک مقدار خون پشت تخت میبینه. دیدید بعضی از تخت‌ها یه ذره لبه داره بالاش، منظورم یه همچین لوکیشنیه. پزشک معالجی که اومده بود سر صحنه و مرگ لزلی رو کانفرم داده بود، ساعتش رو اعلام کرده بود، توی گزارشش مینویسه بله لزلی بر اثر جراحتی که به سرش وارد شده به خاطر سقوطی که کرده افتاده زمین، جونش رو از دست داده. پزشک معتقد بود که لزلی وقتی زیر دوش بوده پاش لیز خورده، سرش به یک جسم تیزی، به یک لبه تیزی، حالا سنگ توی همون جای خورده و همین باعث جراحت شدیدش شده. anyway مرگ لزلی تصادفی اعلام میشه و کیس بسته میشه. قسمتی که این زوج زندگی میکردن دقیقاً توی خود نیویورک سیتی نبود. میشه گفت اطراف شهر بود، حومه شهر بود، جایی که فقط 25,000 نفر زندگی میکردن. اگر که ساکن شهرهای بزرگ باشید و در حال تماشای این ویدیو، میدونید که 25,000 نفر توی یک شهر عدد خیلی بالایی نیست و یه جورایی انگار همه هم رو میشناسن. حداقل افراد نامی توی جامعه رو همه به خوبی میشناسن.
رابرت هم گفتیم دکتر بود دیگه، جزو دکترهای خیلی محترم و مورد اعتماد بود توی اون جامعه. خبر مرگ لزلی به سرعت همه جا پخش میشه و نه تنها برای خانواده‌اش خیلی ناراحت کننده بود، بلکه کل جامعه رو شوکه کرد. حال همه بد بود، خیلی ناراحت شدن، انتظار این رو نداشتن که لزلی به این زودی جونش رو از دست بده، اونم توی یه همچین حادثه‌ای. یه مقدار میخوام از این خانواده بیشتر براتون بگم. این خانواده توی این منطقه به خوبی شناخته می شدن و مورد علاقه خیلی از آدم ها بودن. خود رابرت متخصص زنان و زایمان بود و خیلی از افرادی که توی اون شهر، توی اون لوکیشن زندگی می کردن بارها اومده بودن به مطبش، بهش خیلی اعتماد داشتن و اینجوری بهتون بگم رابرت هزاران کودک رو تا به اون لحظه به دنیا آورده بود. با علم پزشکیش 28 سال هم بود که با لزلی ازدواج کرده بود و صاحب 4 فرزند بودن: جنا، هری، رایان و امیلی. 2 از این بچه‌ها، امیلی و رایان، از ازدواج اولش با یک خانم دیگه‌ای بود که بعد از مدتی تصمیم میگیرن بهتر از هم جداشن، نمیتونن زندگیشون رو با هم ادامه بدن و بچه‌ها میان تا با رابرت زندگی کنن. 2 بچه دیگه به نام هری و جنا از ازدواجش با لزلی بود که ازدواج دومش بود. توی این منطقه این خانواده به 2 چیز معروف بودن. یکی به ثروت زیادشون. حالا میگم ثروت زیاد نه اینکه خیلی پولدار باشن، اما وضع مالیشون خوب بود، جزو افراد مرفه توی اطرافیانشون توی اون جامعه حساب میشدن. یکی به خاطر پولشون میشناختنشون، 2 به خاطر سخاوتشون. ببینید برخلاف خیلی از افراد پولداری که حالا شاید توی کیس ها بررسی کردیم یا توی اطرافیانمون دیده باشیم، این خانواده همیشه برای آدم‌های دیگه وقت میذاشتن، به خیریه‌های مختلف خیلی کمک میکردن، تو خیریه‌ها شرکت میکردن و خب این برای مردم شهر خیلی لذت بخش بود. میگفتن که این خانواده با اینکه از جایگاه اجتماعی اقتصادی بالایی برخوردارن، خودشونو نمیگیرن. برای همین مرگ لزلی برای افرادی که میشناختنش توی اون جامعه به معنای واقعی ناراحت کننده بود. لزلی رو خیلی همه دوست داشتن. چند وقت بعد از مرگ لزلی، رابرت خونه رو میفروشه و تصمیم میگیره که به یک خونه جدیدی نقل مکان کنه. خیلی هم سریع این کارو میکنه. رابرت میگه من نمیتونم توی این خونه با خاطرات لزلی زندگی کنم و به روی خودم نیرم انگار که اتفاقی افتاده. هر جا میرم، تو هر اتاقی میرم، هر وسیله‌ای رو میبینم یاد لزلی میافتم. زندگی کردن توی این خونه با خاطرات لزلی بدون لزلی واقعا برای من اذیت کننده است. این میشه که خونه رو میفروشه. علیرغم اینکه پرونده مرگ لزلی بسته شده بود، اما یه پچ‌پچ‌ها و گاسیپ و یه سری صحبت‌ها توی جامعه به وجود میاد. یه سری شایعه پخش میشه. مثلا آدم‌ها شروع میکنن گفتن اینکه توی صحنه جرم میزان خون خیلی زیادتر از اونی بود که یه نفر حالا سرش به یه جا بخوره و خون ریزی کنه. مثلا بعضیای دیگه این حرف رو میزدن که جراحات وارد شده به سر لزلی بیشتر از اون حدی بود که یه نفر لیز بخوره و سرش با اکسیدنت به یه جا برخورد کنه. آیا مرگ لزلی واقعا تصادفی بود؟ اینا تنها شایعاتی نبود که توی جامعه پخش شده بود. مثلا یه صحبت‌های دیگه هم وجود داشت، مثل یک خانومی که رفته بود و به بقیه یه اگریمنتی، اجاره نامه‌ای نشون داده بود. توی این اگریمنت نشون میداد که درست 1 روز قبل از مرگ لزلی یه چیزی رو امضا کرده، یک اگریمنتی رو امضا کرده که بره و توی یه آپارتمان جدید زندگی کنه. در واقع اون خانم صاحب اون آپارتمان بود و قرار بود که 1 واحد رو اجاره بده به لزلی. فرداش لزلی جونش رو از دست داده بود. خب عموما پلیس خیلی نمیتونه بر اساس حرف و حدیث بره جلو و کاری انجام بده. بعدم اینکه توی خیلی از پرونده های مرگ و میر، به خصوص توی شهرهای کوچیک، حرف و حدیث زیاد در میاد، مردم زیاد غیبت میکنن، زیاد شایعه پراکنی میکنن. پس پلیس خیلی کاری نداشت به این شایعات، تا اینکه پلیس یه روز یک نامه ناشناسی دریافت میکنه. توی این نامه یکی نوشته بود میدونید که اون از هی استفاده کرده بود به معنای یک آقا. میدونید که اون مرد به اصطلاح آدم خوبی نیست
اون جوری که نشون میده نیست و جامعه فقط از اون یک چهره خوب ساختن. خب این نامه هم خیلی عجیب بود برای پلیس. اما باز نامه رو پلیس میذاره به پای این که به هر حال رابرت یک دکتر معروفیه و ممکنه هیتر زیاد داشته باشه، خیلی ها از سر حسودی خیلی حرفا رو بزنن. بریم با یک شخصیتی آشنا شیم به نام مری جامبلیک. مری یک دکتر بود، از دوستهای خانوادگی رابرت و همسرش بود. پزشک معروفی هم بود، اون هم ویزیتور زیاد داشت. بعد از مرگ لزلی خیلیا مراجعه میکنن به مطب مری با این سوال که نظر تو راجع به این مرگی که اتفاق افتاده چیه؟ به نظر تو آیا واقعا لزلی تصادفی جونش رو از دست داده؟ خب معمولا وقتی طرف می اومد میخواست یه ویزیتی انجام بده، لابلای صحبتاش این سوال رو هم از مری میپرسید. اما یه باری مراجعه کننده ای میاد و میگه من پول ندادم که منو ویزیت کنی، من فقط پول دادم واسه ویزیت، اومدم داخل که از تو این سوال رو بپرسم. تو به عنوان دکتری که با اینها دوست بودی و میشناختیشون، واقعا فکر میکنی لزلی به مرگ طبیعی مرده، یعنی بر اساس تصادف در واقع مرده و پای قتلی در میون نبوده؟ مری تو اون لحظه میگه که نمیدونم، من که پلیس نیستم، من سر صحنه جرم نبودم و اگر نیروهای پلیس گفتن که مرگ لزلی به خاطر یک تصادف بوده پس قطعا درسته و مراجعه کننده رو میفرسته بره. اما ذهنش خیلی درگیر میشه، میگه چیه که هی همه دارن میان اینو میپرسن؟ چقدر این موضوع مگه عجیبه؟ چه چیزهایی توی این کیس هست که یک نفر فقط وقت ویزیت کردن با من رو گرفته که بیاد این سوال رو بپرسه و بره؟ این میشه که میره اداره پلیس و درخواست میده که کیس پزشکی لزلی رو بهش بدن. خب یک پزشک توی یه سری از شرایط میتونه این درخواست رو بکنه، حالا گاهی اوقات میدن گاهی اوقات نمیدن. کیس رو در اختیار مری قرار میدن و مری شروع میکنه مدارک پزشکی رو بیشتر بررسی کردن. یه باگ هایی پیدا میکنه، میفهمه جراحاتی که وارد شده به سر لزلی شدیدتر از چیزی که حالا فقط یک نفر سرش به یه جا ضربه بخوره. یک زخمی بالا سر لزلی بود که خیلی هم مشخص بود توی عکس ها، پشت سرش بود در واقع. اینقدر این زخم شدید بود که باعث شده بود خون توی چشمای لزلی جمع شه. ببینید چنین جراحتی زمانی به وجود میاد که یا شما یه تصادف خیلی شدید بکنید یا با یک جسم خیلی سنگین مورد ضرب و شتم قرار بگیری، وگرنه با لیز خوردن و سرت به جای خوردن چنین اتفاقی نمیافته. چرا حالا ما میگیم با لیز خوردن جراحات انقدر شدید نمیشه؟ که اگر یک نفر، خب تصادف که نکرده بود لزلی دیگه، فقط یک احتمال میمونه، اونم این که یک نفر با یک جسم سختی چند بار ضربه بزنه. شما وقتی سرپا وایستادی، حالا به طور مثال توی همین کیس تو حموم و لیز میخوری، از نظر فیزیک هم بخوای موضوع رو بررسی کنی، ضربه‌ای که به سرت وارد میشه خیلی کمتر از زمانیه که یک نفر با قدرت دست و شیئی که دستشه ضربه به سر وارد کنه و این دقیقاً چیزی بود که مری داشت توی این کیس مشاهده میکرد. دکتر مری به سرعت میره اداره پلیس و بهشون میگه من کیس لزلی رو بررسی کردم و معتقدم مرگ لزلی در نتیجه یه تصادف نبوده بلکه یه قتل اتفاق افتاده. من فکر میکنم که لزلی بر اساس ضربه های زیادی که به سرش خورده جونش رو از دست داده. با توجه به نامه ناشناسی که برای پلیس ارسال شده بود، صحبت‌ها و شایعاتی که به اصطلاح توی شهر پخش شده بود و این فاینال ریپورتی که از سمت مری به پلیس داده شده بود، پلیس تصمیم میگیره دوباره کیس رو باز کنه. توی قدم اول میرن یه مقدار راجع به ازدواج این دو نفر بیشتر تحقیق کردن، ببینن اصلا چه کاپلی بودن، چطوری بود وضعیت زندگیشون و اولین چیزی که متوجه میشن اینه که این دو نفر خیلی هم هپی مریج نداشتن، خیلی ازدواج موفقی نداشتن، خیلی خوشحال نبودن. حتی تا زمان مرگ لزلی این دو نفر توی اتاق خوابای جدا از هم میخوابیدن. خب صرفاً توی اتاق خواب جدا خوابیدن دلیل بر این نمیشه که یک نفر قاتل باشه و انقدر با همسرش مشکل داشته باشه که بخواد بکشتش.
چون ما تک و توک کاپل های رو میبینیم که خیلی هم با هم خوبن اما اتاق خوابشون رو از هم جدا کردن. مثلا ساعتهای خوابیدنشون با هم فرق میکنه. یکی از اون اشخاص شاید شبکار باشه، ساعتی که میاد خونه میخواد بخوابه فرق کنه با همسرش، با پارتنرش و خب اتاق خوابشون رو جدا کنن. یا مثلا یکیشون سرمایه، یکیشون گرمایه، اون تمپریچر داخل اتاق به هم نمیخوره، اتاقشون رو جدا میکنن. اگر وضع مالیشون در حدی باشه که حداقل خونهشون یک خواب اضافی داشته باشه که بتونن اتاق خواب رو جدا کنن. یا یکی از طرفین مشکل خور و پف داره و باعث میشه که پارتنرش، همسرش خوابش نبره. خب چنین مواردی وجود داره، اما توی اکثر کیس های جنایی وقتی کاپل ها اتاق خوابشون رو از هم جدا میکنن نشون دهنده اینه که وضعیت رابطهشون وضعیت خوبی نیست و به خاطر درگیری و مشکلاتی که بینشون وجود داره این اتاق خواب رو جدا کردن. همچنین متوجه شدن که رابرت با اینکه دکتر بود و دکتر معروفی هم بود، اما این اواخر درآمدش خیلی کم شده بود. مثل سابق دیگه درآمدزایی نداشت، مثل سابق مردم نمی اومدن سراغش، مراجعه کننده هاش کلاً کم شده بودن. گفتیم رابرت به سرعت بعد از مرگ لسلی خونه رو فروخت دیگه، اما پلیس بی خیال قضیه نمیشه. میره سراغ همون خونه. یک شانسی که پلیس میاره این بودش که رابرت خونه رو با لوازمش فروخته بود و اتفاقاً شخصی که خونه رو خریداری کرده بود از رابرت تغییر زیادی نداده بود توی لوازم. در واقع خیلی چیزها رو اصلا عوض نکرده بود، یه سری لوازم شخصی خودش رو حالا چیده بود تو خونه. من این رو بهتون توضیح بدم در رابطه با فرهنگ توی خیلی از کشورهای اروپایی، آمریکا یا کانادا. ببینید توی این لوکیشن هایی که گفتم فروختن خونه با لوازم داخلش یه چیز خیلی عادیه و فرهنگشون با ما ایرانی ها متفاوته. من تا جایی که میدونم و دیدم ما ایرانی ها خیلی کم پیش میاد خونه ای رو با لوازمش بفروشیم یا خریداری کنیم یا حتی اجاره بدیم و اجاره بگیریم. معمولا یک خروار اساس رو با خودمون بار میکنیم، از این خونه به اون خونه میبریم. اما توی کشورهای دیگه اینطوری نیست. خیلی ها اتفاقا مشتاق اینن که وقتی میخوان از یک خونه به یک خونه دیگه جابجا بشن کلا 4 تا دونه باکس داشته باشن، اونم لوازم شخصی خودشونه. لوازم داخل خونه رو اصلا خریداری نمیکنن و خونه رو با همون مبلمان، با همون لوازم میفروشن، میخرن، اجاره میدن. خب الان پلیس شانسی آورده بود که صحنه جرم به طور کلی خیلی تغییر زیادی نکرده بود، فقط یه چند وقت دیر اومده سراغ صحنه جرم. قرار میشه که بازرسی دوباره انجام بشه، چون اون بازرسی اول گشتن یک صحنه جرم نبود و کلاً بازرسی کردن صحنه جرم با صحنه مرگ تصادفی خیلی فرق میکنه. نیروهای پلیسی که میان فرق میکنه، نحوه تهیه گزارش متفاوته، نحوه جستجو متفاوته. توی بازرسی دوم از خونه چند تا چیز مشخص شد که دفعه اول پلیس ها نفهمیده بودن. اولین چیز خون پشت تخت بود و خونهایی که روی پرده پاشیده شده. این رد خونا نشونه خیلی خوبی نبود. برای همین پلیس بلافاصله رابرت رو صدا میکنه تا بیاد به پلیس استیشن و به چند تا از سوالاتشون پاسخ بده. رابرت هم خیلی با همکاری میاد، مخالفتی نمیکنه یا حالا بگه که من وکیلمو میخوام، در صورتی که حقش بود میتونست این رو بگه. اول از همه پلیس راجع به ازدواجشون میپرسه و خب رابرت میگه که ازدواج ما مشکلی نداشت. بعد پلیس میگه ولی یه شایعاتی هست راجع به ازدواجتون. مردم میگن که شما خیلی هم ازدواج خوبی نداشتین. رابرت میگه آره، یه سری مشکلات وجود داشت تو زندگی ما، مثل خیلی از زندگی های دیگه. مشکلات جوری بود که ما نمیتونستیم با هم توی تخت بخوابیم. تصمیم گرفتیم که تخت هامون رو از هم جدا کنیم تا حالا سر فرصت رو مشکلات زندگیمون کار کنیم. اما این مشکلات در حدی نبود که خصومتی بین ما به وجود بیاد و ما هنوز هم با هم خوب بودیم. حتی یه سری مدارک نشون میده به نیروی پلیس که شب قبل از مرگ لزلی، رابرت و لزلی و بچه‌ها با هم شام رفته بودن بیرون. رابرت درست میگفت، با هم شام بیرون بودن، حرفهاش همه صحت داشت، اما خب این دلیل بر این نمیشه وقتی یک خانواده‌ای با هم
شامی ناهاری جای مهمونی چیزی میرن، دلیل بر این نیستش که خب این خانواده خیلی خانواده خوشبخت و هپی هستن. ما تو اطرافیانمون بارها دیدیم یا ممکنه حتی برای خودمون اتفاق افتاده باشه، تو خانواده همه دست هم عصبانیم ولی مجبور میشیم یه مهمونی رو شرکت کنیم، مجبور میشیم یه ریزرویشنی انجام دادیم شام بریم یه جا بریم و باز میرسیم خونه قیافه‌مون میره تو هم. در ادامه پلیس از رابرت میخواد دقیقاً مو به مو اون روز صبح رو توضیح بده، از صبح که چشمشو باز کرده تا لحظه‌ای که پلیس اومده رو قشنگ توضیح بده. و من از اینجا به بعد دارم صحبت‌های رابرت رو برای شما تعریف میکنم. رابرت میگه اون روز صبح من مثل هر صبح دیگه‌ای از خواب بلند شدم، لباس‌های دویدنم رو پوشیدم، صبح زود بود تا برم یک منطقه رو نام میبره، توی اون منطقه بدوم. من همیشه توی اون منطقه هر روز صبح زود بلند میشم میرم میدوم و میام. توی مسیر بازگشت برای لزلی قهوه خریدم. این کاری بود که همیشه انجام میدادم. معمولا من کافی میگرفتم و میومدم خونه، لزلی رو از خواب بیدار میکردم، کافی اول صبحشو میدادم بخوره و حالا دیگه بقیه کارامونو میکردیم. وقتی که رسیدم خونه دیدم که صدای باز بودن آب داره میاد از توی دستشوی حموم، حالتی که انگار یکی حمومه و داره دوش میگیره. خب پیش خودم گفتم لزلی زودتر خودش پا شده، کافیشو خورده و رفته زیر دوش دیگه، داره حموم میکنه. منم رفتم سراغ کارام. 1 ساعت گذشت و بعد از 1 ساعت دیدم هنوز داره این صدای آب میاد و لزلی از حموم نمیاد بیرون. حدوداً اون موقع ساعت 8:25 صبح بود. خب خیلی نگران شدم، چرا این نمیاد بیرون؟ هیچ وقت حموم لزلی انقدر طول نمیکشید. رفتم در حموم باز کردم تا چکش کنم ببینم حالش خوبه یا نه. دیدم که روی زمین دراز کشیده و کف حموم پر از خونه. دخترم رو صدا زدم و گفتم که به سرعت با 911 تماس بگیره، ممکنه که مادرش گردنش شکسته باشه. بهش گفتن چرا لزلی رو تکون دادی از توی حموم؟ چرا وای نسادی تا نیروهای پلیس برسن؟ گفت به خاطر اینکه من دکترم و باید بهش CPR میدادم و توی حموم کف حموم لیز پر خون، آبم باز بود، نمیتونستم بهش CPR بدم و ممکن بود کمرش بشکنه یا حالا دنداش بشکنه، آسیب جدی‌تری بهش برسه. مجبور بودم که بکشمش ببرمش توی اتاق و اونجا بهش CPR بدم. بعد از اینکه رابرت به تمام سوالای پلیس پاسخ داد، پلیس دوباره به شواهد نگاه کرد، به عکس‌ها، به گزارش مری، همه اینا رو چک کرد، به رد خونی که توی خونه بود، به خونهای پاشیده شده روی در و دیوار و پرده ها و رابرت رو دستگیر کردن به اتهام قتل. رابرت به شدت عصبانی میشه، به شدت ناراحت و شوکه بود. اعلام بیگناهی میکنه و ما میدونیم وقتی مظنون یا متهم ادعای بیگناهی میکنه باید برن که دادگاه رسمی براش برگزار کنن و توی اون دادگاه رسمی مدارک و شواهد رو مجدد مرور کنن ببینن کدوم طرف قضیه درست میگه. دادگاه با داستان دادستانی شروع میشه. دادستانی یک داستانی رو ساخته بود پیش‌فرض و میاد این داستان رو تعریف میکنه. میگه رابرت چندین ساعت قبل از اینکه دخترش با 911 تماس بگیره لزلی رو به قتل رسونده. در واقع قبل از اینکه اصلا بخواد بره و دویدنش رو بیرون شروع کنه، با یک سلاح ناشناس به سر لزلی ضربه زده، اونم نه یک بار بلکه چندین بار. بعدم بردتش توی حموم، سرپا نگهش داشته، سرش رو به لبه یه جا تو حموم کوبیده که طبیعی به نظر بیاد و رهاش کرده تو حموم. صحنه سازی، حالتی که انگار لیز خورده، سرش به جا برخورد کرده و دیگه بقیه این ماجرا. بعد همون موقع دخترش رو صدا زده، گفته که با 911 تماس بگیر، مادرت مثل اینکه لیز خورده و حالش خوب نیست. بعدش هم وای نساده نیروهای پلیس برسن، به بهانه CPR دادن جسد لزلی رو کشیده توی اتاق خواب که رد خون اینجوری از بین بره. یعنی اگر بعدها پلیس پرسیدش که چرا این رد خون وجود داره، چرا توی حموم سرش ضربه خورده، مثلا تو اتاق خواب پر خونه، بگه که خب من کشیدمش تو اتاق خواب بهش CPR بدم، بهانه داشته باشه. دادستان بعد از این داستان یک خانومی رو به عنوان شاهد میاره. این خانوم نظافتچی این خانواده بود، هر از گاهی میومد توی انجام امور خونه بهشون کمک میکرد و هزینه دریافت میکرد. میاد که شهادت بده. میگه بعد از اینکه پلیس و
آمبولانس اومدن و دیگه بدن بیجون لزلی رو بردن. خب خونه به هم ریخته بود دیگه، پر خون بود همه جا. و رابرت با من تماس گرفت، گفت لطفاً بیا به ما کمک کن، یه همچین اتفاقی افتاده، چنین حادثه‌ای شده، من حالم بده و نمیتونم تنهایی این ریخت و پاش و همه جا پر از خون و اینا رو مرتب کنم. بعد از اینکه من رفتم دیدم ملافه های روی تخت عوض شده بودن. اون خانم میگه هم ملافه ها خیلی جدید بودن، من ندیده بودم. خب بالاخره شما وقتی که توی خونه برای نظافتش برید و شغلتون باشه، لوازم داخل اون خونه رو یه جوری مثل خونه خودتون خیلی خوب میشناسید. میگه همین رو تختی و ملافه و همه اینا جدید بود، همین که خیلی نو تمیز بود، مشخص بود که یکی قشنگ همین چند دقیقه پیش عوضشون کرده. بعد از شهادت این خانم دادستانی به هیئت منصفه میگه که ما معتقدیم رابرت از شر ملافه ها قبل از اینکه بره بدوه خلاص شده، ملافه های قدیمی رو جمع کرده، ملافه هایی که خونی شده بود، ملافه جدید گذاشته واسه تخت و موقعی که رفته بدوه تو مسیر دویدنش از شر ملافه ها رو یه جا پرت کرده، یه جا گم و گور کرده. البته نیروی پلیس نتونست توی اون مسیر ملافه‌ای پیدا کنه، توی اون مسیری که خود رابرت گفته بود. حالا اگر مسیر دویدنش رو واقعا اون روز درست گفته باشه ها، این هم هست. اما زوم اصلی دادستانی روی عکس‌ها و مدارکی بود که در رابطه با پاشیده شدن خون وجود داشت. این پاشیده شدن خون روی تخت خواب، پشت تخت، روی پرده های پشت تخت، روی دیوار جنوبی که حدوداً 7 فوت فاصله داشت. میدونید این پاشش روی دیوار و پرده خیلی چیز عجیبی بودش. دادستانی داشت توی دادگاه مدام میگفت که دلیل پاشیده شدن این خون توی اتاق به خاطر برخورد یک جسم سخت به سره. وقتی یه جسم سخت به سر میخوره اینجوری خون میپاشه همه جا. توضیح بهتون بدم، این پاشیده شدن خونی که بهتون میگم فکر نکنید حالا مثلا این فیلم‌های جنایی از این سر دیوار تا اون سر دیوار قرمز بود و یه رد خونی به جا مونده بود. نه، لک‌های کوچیک کوچیک، پاشیده شدن‌های کوچیک کوچیک. اما خب باز هم عجیبه دیگه، تو روی زمین به اون آدم CPR دادی، چجوری باید مثلا اونور پشت تخت روی پرده این خون پاشیده بشه؟ یه ذره جور در نمیاد، حتی هرچند اگر این لکه های خون، پاشش خون کوچیک باشه. حالا توی دادگاه نوبت این شده بود که راجع به زخم‌های لزلی صحبت شه. یک دکتری میاد تا این زخم‌ها رو بیشتر بررسی کنه، بیشتر راجع بهش توضیح بده تو دادگاه. این پزشک تمام عکس‌ها رو نشون میده و میگه شکستگی که تو سر لزلی به وجود اومده بر اساس ضربه های زیاده، جمجمش قشنگ شکسته، اون هم نه یک ضربه. آدم که نمیتونه یه بار بخوره زمین پاشه دوباره بخوره زمین دوباره بخوره زمین. اون دکتر توی عکس ها نشون میده که یه بخشی از جمجمه قشنگ خورد شده. همچنین روی انگشتا، بازوها و بینی لزلی آثار کبودی وجود داشت. این آثار کبودی میتونه شامل این باشه که طرف خورده زمین، خب یه جاهایش هم کبود شده. هر چند رابرت توی شهادت‌هاش گفته بود به کمر افتاده زمین، ولی حالا مثلا میتونه بینیش هم یه جا ضربه خورده باشه، یا میتونه زخم‌های دفاعی باشه. دکتر دومی که توی دادگاه صدا میکنن همون دکتری بودش که دفعه اول اومده بود تو صحنه جرم و گفته بود آره لزلی بر اساس تصادف لال شدم، بر اساس تصادف جونش رو از دست داده، مرگش تصادفی بوده. اون دکتر میاد بهش میگن که تو چرا همچین چیزی رو گفتی؟ و اون دکتر میگه من خب توی بررسی خیلی کلی و اولیه پیش خودم فکر کردم که آره یه مرگی بوده، تصادفی بوده، اما الان که دوباره پرونده باز شده، من دارم عکس ها رو با دقت بیشتری نگاه میکنم، خودم بررسی میکنم، معتقدم که نه اینطور نیست، تصادفی صورت نگرفته، عکس ها کاملا واضحه و کاملا نشون میده که یک قتل اتفاق افتاده. همچنین دادگاه از تیم پزشکی این رو میشنوه ضربه هایی که به سر لزلی وارد شده مدلی نیستش که به لبه سنگ جایی بخوره، یعنی شکل
زخمی که توی سر به وجود میاد وقتی شما سرتون ضربه بخوره به یه جا خیلی متفاوته با زمانی که شکل زخمی که با یه چیزی چندین بار به سرتون ضربه بخوره. اما خب این رو هم نمیتونستن مشخص کنن که دقیقاً با چه شیئی به سرش ضربه خورده. هزار تا احتمال وجود داشت. رابرت هم که میگفت من بیگناهم و اصلا استوری شماها کاملا اشتباهه. یه باگ دیگه هم اینجا وجود داشت. لزلی توی صورت و قسمت بالایی بدنش آسیب دیده بود، گفتیم دیگه، اما از کمر به پایینش هیچ آسیبی ندیده بود. ببینید خب یه نفر لیز بخوره یهو دیگه از هوش میره، اختیارش دیگه دست خودش نیست که بدون چه جوری بخوره زمین. و پایین تنه هم جزو قسمت‌هایی که توی چنین شرایطی خیلی وقتها دقیقاً آسیب میبینه یا حتی ممکنه شکستگی پیش بیاد. دادستانی میگه حالتی که انگار وقتی ضربه زده شده شخص مهاجم پشت سر لزلی وایساده بوده و میگیرتش، نمیذاره که کامل بیفته زمین یا حالا آسیب بیشتری ببینه. در نهایت دادستانی رو به هیئت منصفه میگه ما از شما میخوایم که رابرت رو گناهکار بدونید و این رو در نظر بگیرید. لزلی تا آخرین دقایق زندگیش با ترس زندگی کرد و به طرز وحشیانه‌ای مورد حمله از سمت همسرش قرار گرفت. لزلی آخرین لحظه های زندگیش رو جنگید، تقلا کرد، اما متاسفانه موفق نشد. رابرت لزلی رو تا سرحد مرگ کتک زده و بعد هم بدون هیچ تشریفاتی، بدون ذره احترام، جسد لزلی رو زیر دوش حموم رها کرده. اما وکلای رابرت صداشون در میاد اینجا، خیلی داشتن تاکید میکردن که مرگ لزلی یک مرگ تصادفی بوده. حالا الان نوبت وکلا بود که یک سری مدارک و شواهد بیارن وسط. اولین چیزی که وکلاش میگن که لزلی از سرگیجه رنج میبرد و مشکل سرگیجه داشت. میگن که اخیراً سرگیجه های بدی بهش دست میداد. حتی لزلی یک ورزشی انجام میداد، برای این ورزش یک مربی خصوصی داشت. این مربی خصوصی میاد توی جایگاه و به هیئت منصفه و داخل دادگاه شهادت میده که بله این اواخر من دیده بودم چند بار که لزلی مقدار داره سرش گیج میره. همینطور یه سری مدارک پزشکی ارائه میدن که نشون میده اصلا لزلی از سمت خانواده‌اش هم سرگیجه داخلشون ارثی بوده و هر چند تا در میون یکیشون از مشکل داشتن سرگیجه رنج میبرده. برای پاشیده شدن خون توی اتاق هم وکلاش یک دلیلی داشتن، یک توجیهی داشتن. میگن که 2 تا احتمال وجود داره. یک، رابرت موقعی که داشته CPR میداده خب خون پاشیده شده. 2، وقتی تیم امدادگر اومدن و اونا هم شروع کردن به CPR دادن، دیگه حالا کار از کار گذشته بود و دیدن که لزلی به دنیا بر نمیگرده. موقعی که میخواستن دستکشاشون رو در بیارن، این در آوردن دستکش باعث شده که خون بپاشه به در و دیوار. که حالا یه مقدار اینجا باگ داره. اولا اینکه امدادگرها آموزش دیدن که تا اونجایی که میتونن صحنه هایی که واردش میشن رو تمیز رها کنن. این جزو آموزش هاشونه، دوره هایی که میبینن. پس یک امدادگر حتی ناشی میدونه که هر چقدر دستش پر خونه پا نشه وایسه و دستکشش رو اینجوری در بیاره و اینطوری کنه و پخش بشه خون این ور اون ور. مورد بعدی این که بیشتر خون روی زمین بود، نه روی بدن قسمتی که CPR انجام میشه. اونجا که پرخون شلیک نشده بود بهش که بگیم داشت از قفس سینه‌اش خون میریخت. که امدادگرام که دستاشون رو توی خون غلط نداده بودن. یه ذره این استوری باگ داشت، ولی خب به هر حال وکلاش مطرح میکنن. حتی این رو هم میگن خود رابرت ممکنه موقع CPR دادن دستش اینا خونی شده، مثلا دستشو تکون داده و این خون پاشیده شده به در و دیوار. یه مشکلی که راجع به عکس‌های پاشش خون وجود داشت توی دادگاه، در واقع 2 تا مشکل. یکی این که این عکس‌ها خیلی واضح نبود، به خاطر اینکه چندین ماه گذشته بود ازش. ببینید همون روز اول که پلیس رفت که عکس برداری نکردن، که چندین ماه از اون پاشیده شدن خونا گذشته بود و خب کم رنگ شده بود. مورد دوم این که چون این خونا خیلی واضح نبود، نتونسته بودن کلوزآپ تهیه کنن از مدارک و شواهد از این پاشش خون. و وقتی کلوزآپ وجود نداشته باشه، شما نمیتونی 100%
مدل پاشیده شدن خون رو، میزان پاشیده شدن خون رو قطعی راجبش صحبت کنی توی یک دادگاه. نمیتونی 100% ردش کنی، نمیتونی 100% قبولش کنی. بعد از صحبت‌های تیم وکلای رابرت، چند تا دکتر دیگه هم از سمت دادستانی میان داخل دادگاه و همشون به روش خودشون توضیح میدن که به این دلیل به اون دلیل این ضربه هایی که زخم هایی که تو سر لزلی به وجود اومده به خاطر برخورد یک شی با سرشه و توی حموم آدم اگر بخوره زمین، اونم مدل حمومی که اونا داشتن، چنین ضربه‌ای به وجود نمیاد. اینا این توضیحاتو میدم. من حالا دیگه هی دونه دونه براتون تعریف نمی‌کنم فلان دکتر اومد اینو گفت فلان دکتر. جنبندی همشون این بود. تیم وکلای رابرت بهش گفته بودن تو خودت اصلا حرف نزن، چون رابرت خیلی خشمگین بود، خیلی عصبانی بود، تمام مدت میگفت من بیگناهم و وقتی که یک نفر خشمگینه ممکنه که حرف‌های درستی نزنه. تیم وکلاش گفته بودن تو ساکت باش، ما هر جا نیاز باشه ازت دفاع میکنیم. اما دخترش میاد و صحبت میکنه توی جایگاه. تماس تلفنیش با 911 پخش میشه. به علاوه این که بعد از پخش این تماس خودش همه چیز رو تعریف میکنه. میگه که تا چند ساعت قبل از مرگ مادرش باهاش بوده. اونا تا ساعت 2 صبح با هم توی اتاق جنا بودن، با هم حرف میزدن، میگفتن، میخندیدن و بعد دیگه حالا خوابیده بودن. همچنین میگه اون خانم نظافتچی که اومد و شهادت داد که ملافه ها عوض شده و اینا، اون اشتباه کرده. ملافه های تخت پدر مادرم همونا بود، عوض نشده بود، هیچ ملافه‌ای تو خون، ملافه جدیدی نیومده بود برامون. در ادامه توی دادگاه میگه موقعی که پدرم داشت CPR میداد به مادرم، من دیدم که پیرنش پر از خون شده بود و پیرنش رو در آورد و این در آوردن پیرنش میتونه دلیل همون پاشیده شدن خون به در دیوار باشه. اما یه نکته‌ای هست، این پیرن خونی پدرش هم هرگز پیدا نشد. توی دادگاه به رابرت و تیم وکلاش میگن خیلی خوب باشه، خب این پیرن خونی کو؟ و اونا نمیتونن این پیرن خونی رو بیارن. جینا در نهایت به هیئت منصفه میگه ذره‌ای توی ذهنش تردید وجود نداره راجع به این که مرگ مادرش تصادفی بوده. میگه من اون زمان خونه بودم، پدر من چجوری میتونسته اون کارا رو انجام بده؟ خونه بوده ولی خواب بوده. این رو هم در نظر بگیرید. کل این پروسه دادگاهی که براتون تعریف کردم تو 3 روز طول کشید. بعد از 3 روز هیئت منصفه میان که حکم رو بدن. رابرت رو مجرم اعلام میکنن برای قتل درجه 2 و دستکاری شواهد فیزیکی. تیم وکلاش از هیئت منصفه و قاضی درخواست میکنن که حداقل مجازات رو بدن به خاطر اینکه شواهد و مدارک واقعا کافی نیست. در ادامه خواهر لزلی میاد شروع میکنه توی دادگاه صحبت کردن. خواهرش میگه اگر هر کدوم از ما ذره‌ای مشکوک بودیم به رابرت که رابرت جون خواهر ما رو گرفته، امروز اینجا توی دادگاه نمی اومدیم، یا حداقل اگر می اومدیم چنین شهادتی نمی دادیم. ما معتقدیم رابرت گناهکار نیست. رابرت هم بعد از اعلام شدن حکمش توی دادگاه میگه سر من با این حکم توی دادگاه خم نمیشه. من یک مرد بیگناهم که به ناحق محکوم شدم. من هیچ جونی رو نگرفتم، هیچ کسی رو نکشتم. من همسرم لزلی رو خیلی دوست داشتم و هر روز برای از دست دادنش دارم سوگواری میکنم. حکمی که به رابرت میدن حبس ابد با امکان آزادی مشروط بعد از 20 ساله. در حالی که داشت از دادگاه خارج میشد، دخترش با گریه فریاد میزد بابا من دوستت دارم، میدونم تو بیگناهی. این پرونده هنوز تموم نشده بود، داشت بسته میشد که یکی از وکلای رابرت یه باگی توی جریان دادگاه پیدا میکنه. میفهمه که یکی از وکلای رابرت در جریان دادگاه یکی از اعضای هیئت منصفه در طول دادگاه که نشسته بود و حالا تو این چند روز دادگاه برگزار میشد، حدود 7000 تا مسیج با این و اون رد و بدل کرده بود. توی بعضی از ایالت‌ها شما وقتی به عنوان هیئت منصفه رفتی در یک دادگاهی، در یک کورتی، حق نداری این کارو بکنی. شما حق نداری در رابطه با اون کیس با کسی صحبت کنی.
چه برسه به اینکه از گوشیت استفاده کنی، راجبش 7000 تا مسیج رد و بدل کنی با این و اون. شما فقط و فقط باید با شعور، منطق و قضاوت شخصی خودت به عنوان هیئت منصفه توی جایگاه حاضر شی، نه 7000 تا مسیج. این وکیل این موضوع رو نشون میده و میگه که کاری که این یک نفر توی اعضای هیئت منصفه انجام داده کار فیری نبوده، کار منصفانه‌ای نبوده و ما میخوایم که دادگاه مجدد برگزار شه. قاضی و تیم مخصوص توی دادگاه این موضوع رو بررسی میکنن و میبینن بله درسته، واقعا این تعداد مسیج در زمان دادگاه رد و بدل شده و محتویات این مسیج ها هم خیلی محتویات خوبی نبوده. مثلا پدر اون شخص شماره 12 توی هیئت منصفه، پدرش براش پیام فرستاده بود که مطمئن شو که رابرت مقصره، یا یه پیام دیگه‌ای دریافت کرده بود که ازش پرسیده بود رابرت خیلی مرد ترسناکیه، توی دادگاه داری از نزدیک می‌بینی چجوریه، و حالا خیلی حرفای دیگه که اصلا این دیتیلز نباید به بیرون از دادگاه برده شه تا قبل از اینکه حکمی صادر بشه، چون این آدم یکی از رأی‌های این کیسه، یکی از کسایی هست که رأی میده و میتونه سرنوشت یک آدم رو تغییر بده. حتی تیم دفاع رابرت این موضوع رو هم نشون میده، ثابت میکنه که این هیئت منصفه شماره 12 در طول دادگاه با گوشیش رفته و سایت ها و جاهایی که این اخبار رو پوشش داده بودن مطالعه کرده، خونده. ببینید شما نباید این میم توی حالا من نمیدونم تو تمام ایالت ها نه، توی بعضی از ایالت ها این کار رو نمیتونید بکنید. شما باید خودتون بر اساس منطق و عقل خودتون قضاوت کنید، نه اینکه برید 10 تا سایت خبری که یک قتلی رو کاور کردن بخونید و بر اساس اونا بیاید جاج کنید. اصلا اصل هیئت منصفه برای همینه دیگه که عقل‌های مختلف، منطق‌های مختلف توی جایگاه باشن. در نتیجه این اتفاق محاکمه رابرت لغو شد، حکمش رو برداشتن و قرار شد که یک دادگاه جدیدی براش برگزار بشه. اما این پروسه‌ای که دارم بهتون میگم، مچ اون نفر رو وکلاش گرفتن و بتونن این چیزا رو ثابت کنن، یه چیز 2-3 ماهه نبود، 3 سال طول کشید. یعنی الان رابرت 3 سال توی زندان رفته آلردی تا حالا اینا ثابت شه و در نهایت هم قرار شد براش یک دادگاه جدید برگزار کنن. به خاطر این اشتباهی که پیش اومده بود و خب از سمت خود هیئت منصفه هم بود، بهش اجازه میدم با وثیقه آزاد بشه تا دادگاه جدید چند ماه بعد میخواست شروع شه. حقم نداشت خب از اصلا شهر خارج شه. با وثیقه آزاد میشه یه چند وقت، اما یک مشکل دیگه‌ای به وجود میاد، اونم همه‌گیری ویروس کرونا بود. ویروس کرونا میاد و خب خودمون همه ماها میدونیم دیگه، اون زمانا رو زندگی کردیم، دادگاه ها به تعویق میفته، همه چی عقب میفته. دادگاه های جدید شروع میشه، دوباره همه این پروسه‌ای که براتون تعریف کردم اتفاق میفته. من دوباره واو به واو نمیگم واسهتون، خیلی از دکترها میان شهادت میدن، مدارک رو میارن وسط با این تفاوت که چند سال گذشته. شاهدها میان دوباره شهادت میدن. حالا الان رابرت منتظر یک محاکمه جدیده و اگر مجرم شناخته شه ممکنه بهش حداقل 25 سال حبس بدن الا یک حبس ابد. ما الان رسیدیم به سال 2022. دادگاهاش حدود 3 هفته، این دادگاه دومش حدود 3 هفته طول میکشه. دادستانی میگه انقدر شواهد فیزیکی توی این پرونده زیاده که اگر ذره‌ای بهش نگاه کنید کاملا متوجه میشید که یک قتل اتفاق افتاده و آخرین چیزی که ممکنه به ذهن شما برسه لیز خوردن و افتادن زیر دوش حمومه. ما خیلی واضح شاهد از بین بردن مدارک توسط رابرت هستیم. اگر جایی وکلاش اعلام کردن که مدارک کمه، حقم دارن، بله واقعا مدارک کمه، به خاطر اینکه رابرت کاری کرده مدارک رو جوری از بین برده که صحنه اصلا شبیه قتل نباشه. ما باید خارج از باکس به این مرگ نگاه کنیم. توی این دادگاه دوم یه سری متخصص تجزیه تحلیل لکه خون میارن. اگر فیلم دکستر رو دیده باشید که
فکر میکنم قطعا دیدید، نمیشه آدم فن ترو کرایم باشه و این سریال رو ندیده باشه. دقیقا مثل همون دکستر، این افراد وظیفه‌شون اینه صحنه‌های جنایت رو با مدلی که خون پاشیده شده بازسازی کنن. این کسی هم که اومده بود به عنوان متخصص، مدرکش رو از دانشگاه بوستون گرفته بود، توی بایوکمیستری بود و آدم خیلی معروفی بود توی حرفه خودش. بعد از بازسازی صحنه این رو به هیئت منصفه و دادگاه نشون میده که با CPR دادن و دستکش در آوردن و اینا اینطوری خون نمیپاشه روی دیوار با اون فاصله و تنها مدلی که احتمالش هست خون بپاشه روشیه که با یک شیئی ضربه خورده به سر لزلی. رابرت توی دادگاه دومش هم نتونست شانسی داشته باشه، متهم شد به جرم قتل همسرش. خب چندین سال رو که توی زندان گذرونده بود، 20 سال دیگر رو هم باید سپری میکرد. فرزنداش همه معتقد بودن که پدرشون بیگناهه. وقتی که باز رابرت رو داشتن میبردن از دادگاه بیرون که دیگه بره بقیه عمرش رو توی زندان تا 20 سال آینده بگذرونه، دخترش فریاد میزد که من میدونم تو کاری نکردی بابا، من اون روز صبح خونه بودم. پرونده رابرت و لزلی اینجا بسته شد. هیچ اخبار جدیدی به دست من نرسیده. من تا همین چند روز پیشم این پرونده رو چک کردم، مبنا بر این که مدارکی حالا بیشتر ارائه شه که نشون بده آیا رابرت اونجوری که خودش میگه گناهکار نیست، دروغ داره میگه، یا این که نه واقعا داره درست میگه. اما از اون پرونده هایی که آدم یه جاهایش هم شک میکنه و دوست دارم نظر شما رو بدونم. به نظر شما واقعا رابرت قاتل بود؟ چرا به سرعت خونه رو فروخت اگر که کاری نکرده بود؟ اما از طرف یه سوال دیگه پیش میاد، چرا خونه رو با لوازم فروخت؟ یه کسی که انقدر زرنگه، اگر سناریو اینجوری باشه ها، انقدر زرنگه که صحنه سازی رو این مدلی انجام داده تا پلیس ها توی دادگاه دهنشون صاف شد تا بخوان ثابت کنن که بابا این قتل بوده. این یعنی که خیلی خوب صحنه رو تغییر داده دیگه. پس چطور میشه که به یه همچین چیز ساده ای فکر نکرده که خب حالا لوازمو من از بین ببرم یا حداقل خونه رو با لوازمش نفروشم، چون ممکنه چند ماه بعد کیس باز شه و پلیس بیاد سراغ تمام لوازم و مدارک و شواهد. اما اگر باز قاتل بود چرا اصرار داشت لزلی رو بکشه؟ چه اصراری داشت که همسرش رو توی زندگی حذف کنه؟ در طول این کیس نه شخص دومی پیدا شد، در واقع شخص سومی پیدا شد بین لزلی و رابرت که نشون بده حالا لزلی به یک کس دیگه ای علاقه داشته و رابرت فهمیده به قتل رسوندتش، یا خود رابرت به شخص دیگه ای علاقه داشته، زن یا مرد دیگه ای توی زندگیش بوده و میخواسته که از شر همسرش خلاص شه. هیچ مثلث عشقی توی این پرونده وجود نداشت. سوال بعدی که به وجود میاد اینه که بیمه عمری هم در کار نبود. توی خیلی از کیس های جنایی ما دیدیم و شنیدیم که اکثر مواقع زن و شوهرها وقتی همدیگر رو به قتل میرسونن به خاطر موضوع بیمه عمره. اما لزلی اصلا بیمه عمر نداشت. اون نامه‌ای که به دست پلیس رسیده بود از سمت کی بود فکر میکنید؟ یک کسی بود که واقعا از چیزی خبر داشت توی زندگی اینا، یا نه میتونست یه آدم حسود فضولی باشه که اینا که خبر میاره میبره پیازداغ همه چیو زیاد میکنه، یه کلاغ 40 کلاغ میکنه؟ دوست دارم پاسخ شما به این سوالات رو بشنوم در کامنت سکشن. راجع به این کیس هیچ کتابی نوشته نشده بود، متاسفانه هیچ فیلمی هنوز ساخته نشده که من بتونم در اختیارتون بذارم، اما مثل همیشه اگر کتابی نوشته شه، اگر فیلمی ساخته شه، میام و براتون پست میکنم. مرسی که با یه ویدیوی جنایی دیگه با من همراه بودید. لذت بردم که با هم یه پرونده دیگر رو مرور کردیم، بررسی کردیم. اگر تا الان فراموش کردید لایک کنید، لایک شما خیلی منو خوشحال میکنه. و اگر هنوز ویدیوها رو میبینید اما سابسکرایب نمی کنید، در جریان باشید که سابسکرایب کردن شما انرژی برای من و تیمم. منتظر دیدنتون هستم در پرونده های بعدی. بدرود.